سلام به همه دوستان فوتبالی، به کانال خودتون خیلی خوش اومدید. امروز سه شنبه هست، 26 خرداد ماهه و ما میخوایم بازی فردا یعنی 27 خرداد ماه و پس فردا یعنی 28 خرداد ماه را پیش بینی کنیم. در واقع بازی‌های جام جهانی رو ما دو روز پیش بینی می‌کنیم، یعنی بازی‌های دیروز و امروز رو که الان سه شنبه هست رو ما پیش بینی کردیم، داخل کانال گذاشتیم و کلا داره نتایج عجیب غریبی داره شکل میگیره و فوتبال واقعا غیر قابل پیش بینیه. هر چقدر ما سعی میکنیم که بازی رو پیش بینی کنیم ولی نتایج عجیب غریب زیاد در واقع به وجود میاد و شگفتی‌های پشت سر هم داره به وجود میاد. اسپانیا مساوی کرد، اوروگوئه با عربستان مساوی کرد و همونطور که من قبلا گفتم انگار این جام جهانی برای تیم‌های آسیایی خوشیامنه. البته ایران باید نیوزلند رو شکست میداد تا شانسی برای صعود داشت و با توجه تساوی که به جلوی نیوزلند به دست آورد دیگه شانسش برای صعود خیلی کم میشه، چون مصر و بلژیک خیلی تیم‌های قدرتمندتری ان. حالا البته کلا فوتبال ایران فوتبال عجیب غریبیه، یهو می‌بینیم مثلا با نیوزلند مساوی میکنه، میاد در واقع بلژیک رو میبره. اصلا هیچ چیزی واقعا قابل پیش بینی نیست. یعنی فوتبال الان ما تو این چند بازی اخیر که دیدیم اصلا نمیشه بازی‌ها رو به راحتی پیش بینی کرد. بازیایی که ما در واقع دیروز پیش بینی کردیم و بازیایی که حالا امروز هم هستش همش نتایجش عجیب غریب در اومد، یعنی تمام پیش بینیامون اشتباه در اومد. برای همین فوتبال واقعا پیش بینیش خیلی سخته و به راحتی نمیشه پیش بینی کرد. بریم بازی فردا و پس فردا که میشه در واقع 27 و 28 خرداد ماه رو پیش بینی کنیم، ببینیم حالا نتایج به چه صورت در میاد. اولین بازی ساعت 1:30 در واقع صبح هست، یعنی 1:30 صبح فردا که بین عراق و نروژ هست. تا اینجا که بازی برای تیم‌های آسیایی خوشیوم بوده. حالا اصلا بعیدم نیست که عراق با نروژ مساوی کنه. برای همین پیش بینی که برای این بازی میتونیم سیف داشته باشیم برد مساوی نروژ هست و مجموع گل‌ها بیشتر از 1.5. برد مساوی نروژ، مجموع گل‌ها بیشتر از 1.5. به راحتی هم نمیشه گفت که نروژ این بازی رو میبره، یعنی با توجه به بازیایی که ما دیدیم تو این چند بازی اخیر خیلی دیگه بازی‌ها اصلا عجیب غریب شده. پس برد مساوی نروژ و مجموع گل‌ها بیشتر از 1.5 پیش بینی سیف ماست. و یه پیش بینی دیگه که میتونیم داشته باشیم که برد نروژ و مجموع گل‌ها بیشتر از 1.5. برد نروژ مجموع گل‌ها باشه بیشتر از 1.5. بریم بازی بعدی که ساعت 4:30 صبح برگزار میشه بین آرژانتین و الجزایر که این بازی هم پیش بینی سیفش برد مساوی آرژانتین. برد مساوی آرژانتین مجموع گل‌ها بیشتر از 1.5. مجموع گل‌ها باشه بیشتر از 1.5. و یه پیش بینی ریسکی که میتونیم داشته باشیم که برد مساوی آرژانتین و هر دو تیم گل میزنن، یعنی پیش بینی ترکیبی برد مساوی آرژانتین و هر دو تیم گل میزنن. یه پیش بینی در واقع یکم ریسکی هستش. و پیش بینی ریسکی دیگه‌مون هم برد آرژانتینه، برد آرژانتین. بازی بعدی که ساعت 7:30 صبح در واقع فردا برگزار میشه اتریش و اردن هست که پیش بینی صفر برای این مسابقه در واقع برد مساوی اتریش و مجموع گل‌ها باشه بیشتر از 1.5. برد مساوی اتریش مجموع گل‌ها باشه بیشتر از 1.5. دیگه به راحتی نمیشه گفت که مثلا اتریش میبره، یعنی واقعا نتایجی که تا الان به دست اومده به راحتی نمیشه گفت که اتریش این بازی رو میبره. برای همین برد مساوی اتریش مجموع گل‌ها بیشتر از 1.5 پیش بینی سیف ماست. و پیش بینی ریسکیمون هم که برد اتریش هست، برد اتریش. یعنی انقدر دیگه نتایج عجیب غریب شده که من دارم میگم پیش بینی ریسکی ما برد اتریشه. پرتغال و کنگو هم پرتغال به نظر من ترکیب خیلی فوق‌العاده‌ای داره و این بازی رو به نظر من پرتغال میبره. من بعید میدونم تو بازی پرتغال و کنگو شگفتی رخ بده. پرتغال این بازی رو راحت میبره به نظر من. برد پرتغال و مجموع گل‌ها باشه بیشتر از 1.5. برد پرتغال مجموع گل‌ها باشه بیشتر از 1.5. و بریم بازی بعدی انگلیس و کرواسی هست که حساس‌ترین بازی فرداه و به نظر من پیش بینی سیف برای مسابقه برد مساوی انگلیس و مجموع گل‌ها بیشتر از 1.5. برد مساوی انگلیس مجموع گل‌ها باشه بیشتر از 1.5. یه پیش بینی یکم ریسکی ما هم برد مساوی انگلیس و هر دو تیم گل میزنن هست. پیش بینی ترکیبیه برد مساوی انگلیس و هر دو تیم گل میزنن. مساوی حداقل در یک نیمه هم میشه روش حساب باز کرد. پس پیش بینی سیف و اول ما برد مساوی انگلیس و مجموع گل‌ها باشه بیشتر از 1.5. این از بازی فردا، یعنی در واقع چهارشنبه 27 خرداد ماه بود. بریم بازی پس فردا که میشه در واقع پنجشنبه 28 خرداد ماه رو هم پیش بینی کنیم. اولین بازی غنا و پاناما هست که ساعت 2:30 صبح برگزار میشه. این بازی هم برد مساوی غنا و مجموع گل‌ها باشه بیشتر از 1.5. برد مساوی غنا مجموع گل‌ها باشه بیشتر از 1.5. دقت داشته باشیم با توجه به نتایجی که اخیری که رقم خورده دیگه برد یه تیم رو به راحتی نمیشه پیش بینی کرد. برای همین پیش بینی سیف ما برد مساوی غنا و مجموع گل‌ها باشه بیشتر از 1.5. مجموع گل‌ها باشه بیشتر از 1.5. مساوی حداقل در یک نیمه هم میشه روش حساب باز کرد، ولی همون پیش بینی اول یعنی برد مساوی غنا مجموع گل‌ها باشه بیشتر از 1.5 پیش بینی سیف ماست. و اگه بخوایم یه پیش بینی ریسکی دیگه داشته باشیم برد غنا. برد غنا. ازبکستان کلمبیا
میگم تا اینجا که بازی‌های در واقع جام جهانی برای آسیایی خوشیوم بوده. برای همین پیش بینی در واقع سیف ما برد مساوی کلمبیا مجموع گل‌ها باشه بیشتر از 1.5. برد مساوی کلمبیا مجموع گل‌ها باشه بیشتر از 1.5. و پیش بینی یکم ریسکی ما هم برد کلمبیا هست. برد کلمبیا. حداقل 1 گل کلمبیا هم میشه روش حساب باز کرد. حداقل 1 گل کلمبیا. بریم بازی بعدی که جمهوری چک آفریقا جنوبیه که بازی‌های دور دوم در واقع از فردا شروع میشه و جمهوری چک با توجه به شکستی که جلوی کره جنوبی داشت باید حتما این بازی رو ببره و پیش بینی سیف ما برای مسابقه در واقع برد جمهوری چک حداقل در 1.5. برد جمهوری چک حداقل در 1.5. و پیش بینی در واقع یه پیش بینی سیف دیگه برای این بازی میتونیم داشته باشیم برد مساوی جمهوری چک و مجموع گل‌ها باشه بیشتر از 1.5. برد مساوی جمهوری چک مجموع گل‌ها باشه بیشتر از 1.5. بازی بعدی بازی در واقع سوئیس و بوسنی هست. سوئیس هم در واقع با توجه به در واقع تساوی که جلوی قطر داشت نیاز مبرم داره که این بازی رو ببره، همونطور بوسنی هم همینطور. برای همین برد مساوی سوئیس پیش بینی سیف ماست. برد مساوی سوئیس. برد سوئیس حداقل در 1.5 هم میشه روش حساب باز کرد. بس برد سوئیس حداقل در 1.5 و برد مساوی سوئیس پیش بینی‌های ما برای این مسابقه است. این از بازی‌های در واقع روز فردا یعنی 27 خرداد ماه و پس فردا 28 خرداد ماه بود. ما بازی‌های در واقع جام جهانی دو روز پیش بینی می‌کنیم، یعنی بازی‌های دیروز و امروز که الان هستیم توش، یعنی 26 خرداد ماه رو پیش بینی کردیم، داخل کانال گذاشتیم که همه نتایجش عجیب غریب در اومد و بیشتر پیش بینی‌هامون اشتباه در اومد و واقعا فوتبال در واقع ورزش عجیب غریبیه و مخصوصا این جام جهانی که اصلا نتایج عجیب غریب داره رقم می‌خوره و میگم تا اینجا در واقع برای آسیایی خوشیوم بوده. البته ایران متاسفانه فرصتشو برای در واقع شانسشو برای صعود تقریبا میشه گفت از دست داده و ببینیم حالا میتونه جلوی مصر و بلژیک امتیاز بگیره یا نه. با این بازی که جلوی نیوزلند انجام داد، اگه بخواد همین بازی رو جلوی مصر و بلژیک انجام بده به نظر من شانسی برای صعود نخواهد داشت، چون بازیش بازی جالبی نبود اصلا جلوی نیوزلند و میگم نتایج عجیب غریبی رقم خورده و پیش بینی واقعا خیلی عجیب، پیش بینی بازی واقعا خیلی سخت شده. با توجه به این روندی که داره پیش میره اصلا هم بعید نیست که در واقع یکی از این تیم‌های آسیایی بیان در واقع جزء 4 تیم قرار بگیرن. اصلا عجیب غریب نیست واقعا، این اصلا این جام جهانی داره نتایج عجیب غریبی رقم میخوره و با توجه به تساوی که اسپانیا جلوی در واقع کیپ ورد کرد و اصلا کلا بازی‌ها داره خیلی عجیب غریب پیش میره. و حالا بریم ببینیم نتایج فردا و پس فردا به چه صورت در میاد. اگه شما هم چالش‌های پیش بینی دوست دارین و البته دوست دارین که از پیش بینی‌ها استفاده کنین، حتما کانال دنبال کنین. ممنون میشم که ویدیو رو لایک کنین تا این خانواده فوتبالی در واقع بزرگتر بشه و دور هم در واقع فوتبال ببینیم و از بازی جام جهانی لذت ببریم. مرسی که تا انتهای ویدیو با من بودید. بریم ببینیم حالا نتایج به چه صورت در میاد.